چگونه از صفحه فیسبوک خود ماهانه درآمد داشته باشیم؟ آیا امکان داره؟ 100% امکان داره. امروز از 0 تا 100 برایتان آموزش میتم. سلام و وقت شما بخیر. امیدوارم که از صحت کامل برخوردار باشین. امروز چنانچه پیشتر برایتان گفتم طریقه درآمد از صفحه فیسبوک را از 0 تا 100 برایتان آموزش میتم، به خاطر که بعضی از دوستان در کامنت ها سوال میکردن لطیف جان لطفاً همین موضوع را یک بار ویدیو بساز، آیا از صفحه فیسبوک هم میشود که درآمد کنیم مثل یوتیوب؟ بله دوستان، 100% امکان داره. چنانچه خبر دارین که یوتیوب وقتی که بر ما ماهانه پیسه میده، یعنی ما از کانال یوتیوب خود ماهانه درآمد داریم، یوتیوب از خود یک کم قوانین و یا شرایط داره که ما باید اول همون شرایطش پوره کنیم، بعد از اون ما درخواست میتیم به شرکت یوتیوب که ما کانال خود را میخوایم که مونتایز کنیم. مونتایز همون مرحله درآمد میگه. وقتی که کانال یوتیوب شما مونتایز شد، بعد از اون از طریق ویدیوهایتون شما میتونین که ماهانه درآمد کنید. فیسبوک هم فعلا این کار را شروع کرده. البته فعلا نه، 2 سال میشه که فیسبوک هم این کار را شروع کرده و فیسبوک هم مثل یوتیوب از خود شرایط و یا قوانین داره که باید شما همو شرایطش اول پوره کنین، بعد از شما میتونین که از صفحه فیسبوکتون درآمد داشته باشین. اما شرایط فیسبوک یک کم سخت است، به خاطر که شما از طریق صفحه فیسبوک میتونین که درآمد کنین. ببینید یک صفحه فیسبوک باید 10,000 فالوور داشته باشه و 60,000 دقیقه واتچ تایم، او هم در 60 روز آینده. اما یوتیوب در 1 سال فیسبوک یک کم وقتش کم داده، به خاطر که پوره کردن از یک کم سخت است. 10,000 فالوور در صفحه فیسبوک جمع کردن خیلی سخت است. از این خاطر امروز برایتان ما صفحه فیسبوک خودم به درآمد رسیده، امیر برایتان آموزش میتونم که چگونه صفحه فیسبوکتون را مونتایز میکنین و کارت حساب بانکیتون را چگونه وصل میکنین تا ماهانه از طریق ویدیوهای خود درآمد داشته باشین. پس میریم ویدیو رو با هم تماشا میکنیم. از این بیشتر وقتتون رو زیاد نمیگیرم. اگر ویدیو خوشتون آمد لایک کنین و اگر بار اول است که ویدیوهای ما رو تماشا میکنید، کانال افغان تیپس را سابسکرایب، زنگوله گاهی را فشار، لایک، کامنت، سابسکرایب از یادتان نرود. پس میریم ویدیو رو با هم یک جا تماشا میکنیم. خب دوستا، آمدیم روی اسکرین موبایل خود. ساعتم 7:06 به وقت کابل، نیم ساعت بعد شام میشه. حالا اینجا ما گوگل کروم باز میکنیم و اینجا فیسبوک خود را لاگین میکنیم. پیش از اینکه فیسبوک را لاگین کنین، اول اینجا بالای سه نقطه کلیک میکنید و اینجا به شکل دسکتاپ سایت باز میکنید. ببینید اینجا دسکتاپ سایت است، بالش کلیک میکنید. این گونه یعنی فیسبوکتون مثل کامپیوتر در موبایل باز میشه. مثل که در کامپیوترها دیدین فیسبوک چگونه باز میشه و در موبایل چگونه باز میشه. نه ایرا به شکل دسکتاپ سایت باز میکنین و بعد اینجا بالای فیسبوک کلیک میکنید، فیسبوکتون رو لاگین میکنین. من اینجا فیسبوک رو لاگین میکنم. حالا ببینید فیسبوک ما به شکل کامپیوتر اینجا باز شد و بعدا اینجا افغان آنلاین تیپس اینجا دیده میتونید. من برایتون زوم میکنم. این صفحه افغان آنلاین تیپس ما است. بالش کلیک میکنم، میرا باز میکنم. بعدا صفحه فیسبوک ما اینجا باز میشه. ببینید اینجا صفحه فیسبوک ما به نام افغان آنلاین تیپس باز شد. اینترنت یک کمی ضعیف است، به خاطر که ما فعلا در کابل هستم، در شهر نو. خودتون میفهمین که اینترنت افغانستان یک کمی ضعیف است، از این خاطر. و بعدا اینجا شما میایین بالای کریتر استودیو طرف چپ ببینین. ما برایتون زوم میکنم. بالای کریتر استودیو کلیک میکنید. بعدا اینجا گوگل کروم انتخاب کنید، به خاطر که از ما هر بار پرسان میکنه که از کدام براوزر باز میکنید. من اینجا گوگل کروم انتخاب کردم، شما هم گوگل کروم انتخاب کنید. بعدا اینطوری یک صفحه برایتون میاد. اینجا شما برایتون زوم کنم. اول اینجا طرف چپ ببینید مونتایزیشن است، اپشن دلار میبینین. بالای هم مونتایزیشن کلیک میکنین. بعدا اینطوری یک صفحه برایتون میآید. اینجا ببینین در بالا نوشته کرده که من برایتون زوم میکنم نو مونتایزیشن وایلیشن، دیده میتونین. یعنی به این معنی که مثل که یوتیوب برای ما پول میده و یوتیوب از خود شرایط یا قوانین داره که نباید خلاف قوانین یوتیوب کار بکنین، اگر نه اما کانالتون مونتایز نمیشه، یعنی درآمد کردن نمیتونین. همین گونه فیسبوک هم از خود قوانین و شرایط داره که اینجا از مرا میگه نو مونتایزیشن والیشن، یعنی هیچ گونه خلاف قوانین ما در فیسبوک انجام ندادیم. از این خاطر صفحه ما به مونتایزیشن رسیده. اگر شما هم میخواین که صفحه فیسبوکتون را چک کنین که آیا صفحه فیسبوک شما به درآمد رسیده، یعنی به مونتایزیشن یا نه، به خاطر از همینجا که آمدین اینجا ببینین. برایتون زوم میکنم. یک دونه گزینه است به نام ویو پیج الیجیبیلیتی، بالش کلیک میکنین. من کلیک میکنم به خاطر که 3-4 دونه صفحه دارم، دیگه‌شون برایتون نشون میدم. خب این صفحه افغان آنلاین تیپس است، دیده میتونین. به خاطر چک کردن از اینجا طرف راست ببینین، اینجا یک گزینه است، بالش کلیک میکنین. طرف راست ببینین یک دونه اشاره در پایین کرده، بالای میگزینه فقط یک بار کلیک میکنین، این صفحه برایتون باز میشه. بعدا اینجا در پایین دیده میتونین که ویو کرایتریا است، ببینین در پایین. برایتون زوم میکنم. حالا اینجا بالای ویو کرایتریا کلیک میکنید. این گونه
یعنی شرایط فیسبوک است که باید همین 4 دانه را شما باید پوره کنین. چی هست من برایتون زوم میکنم. ببینین 10,000 فالوور و 60,000 دقیقه در 60 روز ما هر دوشم پوره کردیم و حتی اکتیو ویدیوز هم اینجا دیده میتونید ایران پوره کردیم. فقط یک دانه از ما که مانده eligible live minutes view ما ایرا برایتون زوم میکنم. eligible live minutes view with at least 60,000 minutes of the اینمی را باید پوره کنین. همین حالا من میتونم که درخواست بدم به خاطر که 3 دانه را پوره کردم، فقط اینمی 1 دانش مونده، ولی من درخواست نمیتونم به خاطر که اگر من فعلا درخواست بدم تا اینکه تکمیل میشه با صفحه فیسبوک من در بررسی بند میمونه، با زیاد طول میکشه. از این خاطر من را پوره کرده درخواست میتم. حالا از اینجا بک میشیم چگونه حساب بانکی خود را در فیسبوک اد میکنین تا درآمد خود را به دست بیارین. این را برایتون آموزش میتم. خب دوباره آمدیم در صفحه مونتایزیشن. اینجا در بالا دیده میتونین که این استریم ادز و اینجا گت استارتید از اینجا هم استارت کرده میتونین، یعنی میتونین که حساب بانکی تا را اد کنین. و یا اینجا گت استارتید دیده میتونین که your estimate earning breakdown اینجا هم کلیک کنین میشه. من اینجا بالاش کلیک میکنم. این ببینین در اینجا آورد شماره. اینا اینجا در بالا من برایتون زوم میکنم. گفته که این استریم از فور وان دیماند بالای همه ست اپ کلیک میکنین. بعدا اینجا منتظر میباشین این گونه یک صفحه برایتون میآید. دوباره اینجا ست اپ اکانت ببینین، ست اپ پایوت اکانت بالای از این کلیک میکنین و بعدا در پایین دوباره نکست را کلیک میکنین. اینا اینجا از شما مشخصات شما را پرسان میکنه. دوباره نکست کنین و اینجا کشوری که شما هستین. گپ خوشحالی هست که فعلا افغانستان هم کرده، قبلا نبود. دیده میتونیم ما بالا یونایتد استیت اگر کلیک کنیم ببینین کانتری کشور انتخاب میکنین. بعدا در بالای بالا افغانستان هست دیده میتونین. من فعلا اینجا کشور ترکیه را انتخاب میکنم به خاطر که من فعلا دوباره ترکیه میرم. نه حساب بانکی ما کلش در ترکیه است. اینجا من کشور ترکیه را انتخاب کردم. بیزنس تایپ بالاش کلیک کرده بالا را کلیک میکنین. به نام اینجا اندیویدوال کلیک میکنین به خاطر که شخصی است، نه شما پارتنرشیپ دارین نه همراه کدام شرکت کلان شریک هستین. از این خاطر شما اندیویدوال کلیک میکنین، یعنی این اکانت شخصی است، بیزنس نیست. خب بعد اینجا ببینین از شما مشخصات شما را پرسان میکنه. کانتری ترکیه شما اینجا میتونین که کشور افغانستان بتین و اینجا بیزنس تایپ اندیویدوال است. فرست نیم اینجا نامتون را نوشته میکنین عبداللطیف. بعد اینجا تخلص استرک، همون مشخصاتی که شما در تذکره الکترونیکی خود دارین پاسپورت خود هم را نوشته میکنین و در پایینش ولایت پروینس یعنی کابل هستین، قندهار هستین و اینجا پستال کد. پستال کد یعنی نمبر پست خانه که در نزدیکی خانه تان باشه و اینجا پون نمبر یک دانه شماره موبایل اد میکنین و اینجا تکست آیدی میره زود که خانه پوری میکنم. خب ببینین من اینجا یه فرم خانه پوری کردم. در بالا نام، تخلص استرک، اندیویدوال، زیتونبرنو، استانبول یعنی پستال کد یعنی پست خانه که در نزدیکی خانه ما بود همی است. و اینجا شماره موبایل ما بلور کردیم چون شماره برادر ما دادم و اینجا هم تکست آیدی نمبر است، یعنی به این معنی که اما سریال نمبر پاسپورت، تذکره الکترونیکی یا هر آن چیزی که باشه. ما اینجا سریال نمبر اقامه خود را دادیم. بعدا بالا نکست کلیک میکنید. بعدا اینجا هم شما مشخصاتتون را دوباره پرسان میکنه. ببینید دیت اف برت یعنی تاریخ تولدتون چی است. میره نوشته میکنم تاریخ تولد خود را. خب من این فرم هم خانه پوری کردم. ببینید در بالا تاریخ تولد خود را نوشته کردم. در پایین هوم آدرس استانبول زیتونبرنو و اینجا سیتی زیتونبرنو، ولایت استانبول و اینجا پستال کد و اینجا هم یک دونه ایمیل آدرس به خاطر که در همین ایمیل آدرس شما مسیج میکنه شبکه. بعدا دوباره اینجا نکست را کلیک میکنین. حالا از شما حساب بانکی تان را میخواهد، یا حساب بانکی تان را میتین یا هم اکانت پایپال داشته باشین اکانت پایپال تان را میتین. اینجا در بالا اکانت هولدر نیم نام همو نامتون را نوشته میکنین که بالای همو کارت بانکی تان نوشته است اینجا و اینجا آیبان نمبر حساب بانکی تان را و یا اگر حساب پایپال دارین اینجا ببینیم پایپال است. من برایتون نزدیک میارم. بالای همین پایپال کلیک میکنین. بعدا اینجا دیده میتونین که یوز پایپال بالاش کلیک میکنین. میتونین که از این طریق حساب پایپال تون را هم اد کنین. هیچ مشکلی نیست. من فعلا اد نمیکنم به خاطر که نه حساب پایپال دارم و نه هم حساب بانکی خود را اد میکنم به خاطر که تا وقتی که همون شرایط چرا اگر پورا نکردیم من درخواست نمیتم. اگر از شما نو پیشتر برایتون نشان دادم اگر شرایطش پورا شده باشه میتونین که درخواست بدین. از من پورا شده خب من فعلا درخواست نمیتم، در بررسی بند میمونه. از این خاطر من این کار نمیکنم. اگر از شما آمده باشه یعنی مکمل شرایط فیسبوک را پورا کردین پس حتما درخواست بدین. بعضی ها میگن که در زبان فارسی
پیسه نمیته میته فعلا. ببینین افغانستان کشور افغانستان هم اید کرده به این معنی که میته. اگر اید هم نمیکرد بازم میداد. ببینین یوتیوب فعلا اید نکرده ولی بازم پیسه میته.